مولانا فرید آگاه امور سیاسی در استودیو مهمان من است و بیشتر در این رابطه صحبت می‌کنیم. سلام شما آقای فرید، خیلی خوش آمدید به برنامه. آنچه که در برابر طالبان گفته میشه یک عده صحبت ها که مملو از تهدید هستند، آنچه که آقای عبدالله عنوان کردند که اگر به پروسه صلح نمین از بین خواهند رفت، منزوی خواهند شد یا بالاخره کشته میشن. از طرف دیگر تیلرسون این گفتن که ما یک فرصت میتیم بیان با اونها، تنوع قومی نیاز است در افغانستان. فکر نمیکنید الان یک تناقض بسیار جدی وجود داره؟ ما 16 سال فرصت را برای ایجاد این تنوع قومی دادیم، در کل دولت افغانستان داده، اما نتایج آنچنانی در پی نداشت. باز هم دنبال این تجربه ناکام میره دولت حکومت وحدت ملی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام خدمت بینندگان محترم. به ارتباط بخش اول سوالتون باید یادآور شوم که ما به عنوان یک کسی که قضای افغانستان و همچنان مبارزه افغانستان با تروریسم و با حامیان تروریسم تعقیب میکنم از چندین سال به این طرف، به این اعتقاد هستم که با تروریسم، با دشمن از زبان تضرع هیچ وقت هیچ رهبری در هیچ کشوری به جایی نرسیده است. ببینید یک کم یک منطقه نظر بیافکنیم، شما فکر کنین اگر عراق در برابر داعش از تضرع کار میگرفت، مثل رهبرای سیاسی افغانستان اونا را برادر عراقی خود میخوان و یا میگفت با اونا که جنگ رای معذرت میخوایم جنگ رای حل نیست، امروز پیروزی خود جشن گرفته میتونستن؟ نمیتونستن. اگر دولت سوریه عربها در برابر عربهای خودش در برابرش قیام کردن، قومای خودش در برابرش قیام کردن، تا بسیار وقتا تا ای که بعضی دیگر آمدن به داعش پیوستن، در برابر نظام جنگیدن. اگر سوریه از مدارا از جنگ رای حل نیست، باید مذاکره شوه، جرگه صلح ایجاد میکرد، امروز کل سوریه را داعش و تروریستا گرفته بودند و چیزی باقی نمانده بود. اونا با قاطعیت رهبرانشان در برابر دشمن خود استاد شدند و دروازه صلح هم باز گذاشتند. من تقاضایم از حکومت وحدت ملی و از هم پیمانان حکومت وحدت ملی که ایالات متحده آمریکاست، کشورهای اروپایی به شمول ناتو است که باید با دشمن با زبانی که دشمن حرف میزند حرف زده شود. خب حالا رهبران افغانستان در گذشته طالبان را برادر خواندن، آنچه که شما اشاره کردین، و حالا هم آقای عبدالله که به نمایندگی از افغانستان در یک مجلس بزرگ سیاسی صحبت میکنه، از تسامح و تساهل کار میگیرن، خیلی زیاد تلاش میکنن بازم بیاین در مذاکره باشه و فرصت، در حالی که منبع جای دیگری است، با سرکوب و کشتن که بررسی ها نتیجه میتن که نمیشه راه حل جنگ منتج به صلح شود. ما معتقد به ایستم که یکی از ابزارهای بسیار مهم سخت افزاری در کشاندن دشمن به مذاکره و صلح ایستادگی در برابر دشمن است. یک اصل بوده است. هیچ زمان در هیچ گوشه دنیا هیچ دشمنی با طرف ضعیف خود مصالحه نکرده است. ببینید ما وقتی میگیم با طالب جنگ شوه، هدف ما این است که ما تا آخرین لحظه تروریسم و طالب نابود بسازیم و این امکان هم ندارد. جنگ به خاطر است که ما بتانیم از طریقی به صلح برسیم که حامی تروریسم و حامی طالب که پاکستان است مطمئن شود که مزرعه جنگ چیزی را به دست آورده نمیتونم، جبران به مذاکره باید تن بده. خب حالا برای اینکه پاکستان متقاعد شود بین امر به عنوان یکی از حامیان بزرگ طالبان که شما عنوان کردین، سرکوب نظامی و برخورد نظامی با طالبان راه حلش است؟ ببینید، یا اینکه برخورد با پاکستان ببینید. مثلا همین استراتژی تا اکنون بحثایی که امروز داشتیم هم نتیجه همین شد که تا اکنون استراتژی نتیجه نداده، یعنی با پاکستان تنها برخوردی که صورت گرفته بحث‌های مطبوعاتی و فشارهای روانی بوده. ببینید بحث ما روی استراتژی ایالات متحده آمریکا نیست. بحث ما است که ما به عنوان یک ملت افغانستان که هر روز قربانی تروریسم میشیم، ما چقدر میتونیم سرزمین خود تصفیه بکنیم. ببینید بسیار دوستایی که در میز با شما میشینن میگن جنگ در افغانستان نباید صورت بگیره، جنگ با حامی تروریسم صورت بگیره. ببینید در هر کشوری که جنگ میشد عاقبش یک کشور حمایت کننده می باشد، اما او رهبرا به این فکر نمیشن که برن کشور حمایت کننده را بمبارد بکنن. ما وقتی که سرزمین خود از دشمن تصفیه کردیم، ما دیگه تروریسم را در ساحه افغانستان، در جغرافیای افغانستان باقی نگذاشتیم، با تمام سرزمین جغرافیای خود تسلط پیدا کردیم و او وقت ما با دست باز با دنیا گفته میتونیم که دشمن ما در بیرون از کشور ما پناهگاه دارد، سازمان داده می شود و حمایت می شود. شما باید دارین که چند قبل حتی یک از برادران افغان ما دمی اظهار کردند که دیگر طالب در پاکستان نیست.
این بهانه باید از پاکستان گرفته شود که دشمن در داخل خاک افغانستان است. دشمن دیگه در پاکستان نیست. این زمان گرفته میشه ما با تمام قوا نیروهای ما را و همکاران بین المللی ما را توجیه کنیم به خاطر تصفیه منطقه از وجود حراست. با توجه به انتقادایی که از حکومت آقای کرزی وجود داشت، در حکومت وحدت ملی تعریف شده دشمن، تعریف شده طالبان کی هستند؟ متاسفانه بیشتر یک جناح حکومت وحدت ملی واضح‌تر از طالب نام میگیرد. متاسفانه تا امروز دشمن نه تنها دشمن تعریف نشده، بلکه کسانی که از دشمن به یک نحو حمایت هم میکنن، به یک نحو دفاع هم میکنن، به یک نحو حنجرهشان بدل به سخنگوی دشمن شده است و علیه از اونام کدام کاری حکومت وحدت ملی نکرده. این به خاطر نمیست که فرموده شما تا هنوز دشمن تعریف نشده است. خب پس وقتی حکومت وحدت ملی به این امر مسلط نشه که دشمنش را تعریف بکنه، این همه جنگ و خونریزی و قتل و قتال مردم، اگر طالب است یا شهروند موافق دولت است، که به نفع مردم افغانستان نیست. ما پیام ما و حرف ما به رهبران حکومت وحدت ملی است که اگر سیاست مداراجویی در برابر طالب تروریسم نتیجه میداد، ما امروز باید دیگه جنگ در افغانستان نمی داشتیم. اگر این رهبران دلشان به ملتشان واقعا میسوزند، حتی به قوم خودشان دلشان میسوزد، باید سیاست مداراجویی را کنار بگذارند، استراتژی مشخص هم در تعریف دشمن هم در استادگی علیه دشمن داشته باشند. در غیر از او ما هر روز قربانی یک جنگ مبهمی میشیم که رهبران ما تا بال دشمن خدا نمیشناسند. امریکا به عنوان یکی از حامیان بزرگ افغانستان متهم به بازی دوگانه با افغانستان بوده در این 16-17 سال گذشته که با پاکستان با یک رویکرد پیش رفتن، با افغانستان چیز دیگره. حالا این دید امریکا تغییر کرده، حالا واقعا آمده که دشمن افغانستان و دشمن خودش را که در خط مبارزه مقدم قرار دارن افغانستان از بین ببره. ما تا فعلا روی صحبت هایی که دوستای امریکایی افغانستان دارن میتونم قضاوت بکنم، اما تا هنوز مردم افغانستان به چشم و سر او حرکاتی که ایالات متحده امریکا در زدن دشمن و حامیش که پاکستان را داشته باشیم، تا هنوز یک چیزا رو ندیدیم، تا هنوز مشاهده نشده است. امیدوار هستیم حرفی که میگوین به او عمل بکنن. اما بیایم به تفاوتایی که نسبت به گذشته تا امروز. بله، اگر حکومت وحدت ملی امروز تا هنوز تعریف واضح از دشمن بعضشان نکردین، اما جلوگیری هم از مقاومت در برابر دشمن ندارند. بدبختی سابقی بود که طالب برادر میگفتن مردانوار جلوی ایالات متحده امریکا را در مبارزه علیه تروریسم میگرفتن. شما شاهد هستین که ده ها افسر ما، ده ها سرباز ما در نظام گذشته به جرم از اینکه پای یک طالب در سنگ خورده و اون نامش میگذاشت که مردم ملکی در منطقه آسیب دیده، قیدهای بیش از حد بالایشان میبرآمد و تحقیقات جدی از او صورت میگرفت، طرد مسلک وظیفه میشدند. اما این تفاوت از حکومت قبلی تا امروز است که در برابر دشمن اگر بسیار تعریف مشخص نکرده، از قاطعیت و رزمجویی نیروهای امنیتی ما حمایت میکنه. خب حالا خبرهای از 2 برابر شدن نیروهای امنیتی، نیروهای ویژه تمامی نهادهای امنیتی گزارش شدن. واقعا افزایش تعداد نیروی امنیتی میتونه کمک بکنه و کارساز باشه. قطعا. ما اینطور براتون بگیم که وقتی که نیروهای امنیتی افزایش پیدا میکنه، با موازاتی از او باید فکر رهبران افغانستان هم در برابر دشمن تغییر بکند. اگر ما هر قدر نیرو داشته باشیم، ببینید ما یک زمان امریکایی با تا 50,000 عسکر در افغانستان داشتند، اما رهبری افغانستان مزاحم تمام اینا در جنگ علیه طالب بود. حتی حاضر شد تا زمان بگه طالب مقاومتگران ملی، نیروهای آزادی بخش. وقتی که این ذهنیت زنده نشود و ذهنیت احداث نشود که هر کسی که در این کشور است از این نظام اطاعت میکنه، این قانون پذیرفته است و یا از مردم ملت افغانستان است، و هر کسی که ولو برادر رهبرای حکومت وحدت برادرانشان باشند، اگر از این نظام اطاعت نمیکنن، مردم ما را میکشن، به هر قوم و به هر اسم و به هر رسمی که مربوط باشند در برابرشان مقاومت صورت نگیره و اونا را دشمن خود ندانند، باز فکر نمیکنم که
ازدیاد نیرو هم بتونه در دوا بکنه. ما فکر ما باید تغییر بکنه. خب حالا در آخرین تحلیل راهبردی که ایالات متحده تعریف کرده و در نهایت برنامه و پلانگذاری که اکنون صورت میگیره میتونه دال بر این ادعا باشه که طالبان شکست میخورن یا متقاعد میشن مذاکره کنن یا از بین برن؟ ما پیشتر براتون گفتم که راهبرد داره که ایالات متحده آمریکا تا امروز مسلسل روی از صحبت میکنن، به شمول وزیر خارجه آمریکا و وزارت دفاعش و شخص رئیس جمهور آمریکا. خود تا امروز چیزی که ما شنیدیم، بله اگر در عمل پیاده شود، من مطمئن هستم که هم پاکستان حاضر به مذاکره میشه و هم دشمن دیگر معتقد میشه که من از راه جنگ چیزی رو به دست نمیارم، جبران و مجبورا باید با دولت افغانستان مذاکره بکنه. بحث تنوع قومی حساب دی بودن حکومت، اینها فکر نمیکنین که به نحوی وارد کردن یا برداشتن برچسب تروریست و تروریسم از طالبان هست و اونها را برندن این چوکات؟ من فکر میکنم که طالبان با هیچ وجه کدام گروه قومی نیستن و گروه سیاسی هستن. به نظر من این گپ وزیر خارجه امریکا بیشتر متوجه است که تمام کسایی که فعلا از نظام اطاعت میکنن مربوط به اقوام مختلف هستند، به یک نحوی خود در این نظام نمیبینن. این شکایت وزیر خارجه امریکا و یا نوع گفتار و بیانات که من تعقیب کردم بیشتر با مشکلات داخلی خود حکومت ارتباط میگیره. این مرتبط به طالبان نیست موضوع. نه، طالبان یک گروه سیاسی هستند، اونا باز مرتبط به قومی هستند که شما بهتر میفهمید که برو در رأس قدرت افغانستان قرار دارن. اینجا مشکل قومی نیست، مشکل سیاسی است. اونا به یک چیز اعتقاد دارن، امارت اسلامی. بنان مشکل از مشکل سیاسی است. این گپ دقیق است و این گپ هم در اثر سر صداهایی که در داخل افغانستان نسبت به تکروی و انحصارگرایی تبارگرایی در کشور ایجاد شده است، صحبت از اون متوجه از اون هستند. مولانا فرید، تحلیلگر مسائل سیاسی است. حضور شما در این برنامه سپاس.